ببین فرید، الان دیگه وقتی این حرفا نیست. موضوع خیلی حیاتیه پسر. برنامه افتاده جلو. سیا دست بردار. من پس فردا امتحان پرواز دارم، کارام داره ردیف میشه، درسانی تو این خطا نیستم، اصلا ارزشو ندارم. این چه حرفیه؟ تو موتور سوارید رو دست نداره. اصلا مگه همیشه نمیخواستی از اون زالو انتقام بگیری؟ مگه مادرتو ازت جدا نکرد؟ تو هم خوب نقطه ضعف منو فهمیدی. مطمئن باش بالاخره زهرمو بهش میریزم. حالا مگه فرصت رو از دست بدی باید برای همیشه دورشو قلم بگیری. فرید، مادرت اونجا خرجش زیاده. هیچ وقت نمیاد به خاطر تلفنای تو از این ازدواج منصرف بشه. خب که چی؟ تنها راهت اینه که بری پیشش، اونم با دست پر، با پول کلون. از کجا میدونی؟ شایدم دارم این کارو میکنم. با کدوم دلار؟ کدوم اجازه خروج؟ به زودی باید بری پیشفنگ دوشفنگ، بعدش هم منطقه جنگی. سیا دیگه ادامه نده. این آخرین شانسته. آقای فرید خسروی، آمریکا رو خطه. بله. لطفاً زودتر قطع کن. مادرم سیا، مجبورم فرید، قطع کنم. بیشتر فکر من کن. حساب نکن. دوباره بهت زنگ میزنم. فرید، تحقیقات مامورین زیادی پیش رفته. مجسمه رو باید جابجا کنین همین امشب. میدونستی اون شاگردت هم خبرچین پلیسه؟ اتفاقا به خاطر وجود همین جوجه جاسوس خیال پلیس راحته. بهتر اینجا فعلا مغازه خودم. دیگه نیست صراف عزیز، تا 2-3 روز دیگه لو میری. در این صورت قطعا عجله بیش از حد شما پلیس را حساس کرده. انتقال زمینی مجسمه غیر ممکنه. قدم به قدم استواز رسی هست تا خود مرز. تازه با وجود این پسره، خروجیش از صرافی هم خودش یه پروژه است. خب باید مدتی صبر کنی. آخه کارهای خودم هنوز نیمه تمامه. ما برای انتقام جویی شخصی از این تو رو نمیدیم. محموله رو حرکت بده، همینو بس. ببین عزیز، شما فکر میکنید با کی طرفید؟ با کسی که همسر و بچه‌هاش توی اروپا زیر گوش ما. خوب حواستو جمع کن. به غیر از پلیس، رقبای ما هم دنبال همین مجسمن. پس قبل از هر اتفاق بدی بجنب. از وزارت کشاورزی جمهوری اسلامی ایران درخواست کرده که نسبت به هوشیار نمودن کشاورزان منطقه تلاش نمایند. همین گزارش حاکی است که شرکت هوایی خدمات ویژه وابسته به وزارت کشاورزی آمادگی کامل خود را جهت اعزام اسکادران ویژه به منطقه بلوچستان و به منظور دفع هجوم غریب العقول ملخ‌ها قبل از ورود به مرز اعلام کرده است و او تأکید کرده است که در صورت عدم انجام پیشگیری‌های لازم منطقه را یک واحد غذایی متحول خواهد. آقا ناصر اومدم. همه خرجاتون باشه، این یه سرقته. اگه با همساری کنید هیچ اتفاقی نمیفته. همونجا که هستی بیست. بذارش این تو، میدونی چیو میگم. به جون پیری. تر. یالا به جون. باریکلا پیری. مراقب باش. از گزارش مصورت ممنون. 2 روزه جبران میکنی با اجازه. بهتر عاقل باشین و تکون نخورید. احمق! فقط این گیرم اومد. به خدا ما هنوز سر توبه‌مون هستیم ها. چه خبرته؟ بله. دوستی سلام. رسیدن بخیر. شما؟ چته؟ هنوز خوابی؟ دوستی قراره یه مبادله صورت بگیره. لب مرز کی و کجاش با توه؟ سری خودتو برسون. من هنوز تو مرخصیم. دوستی تو رو خدا بذار بخوابم. یه پرونده
سرقت داریم از موزه ایران باستان. خودمون ردشو زده بودیم که دزد سوم زد و کارو خراب کرد. پرونده فیت کار دوه. مطمئن کاملا آماده این؟ این حرفا به همه میزنه یا فقط این دفعه نگرانه؟ آقای کیاوش قربان، منظور خاصی نداشتم، فقط اینی میدونی در حال حاضر هرچی هست همیناست. تو رو به خدا مواظب باش. من حاضرم پدر. خلبان براو یونیفورم صحبت میکنه. شنیدید؟ برای آخرین بار بهت میگم فقط عملیاتی که بهت گفته شده انجام میدی، نه کم نه زیاد. مفهومه؟ بله پدر. امر دیگه نیست؟ موفق باشی. خلبان براو یونیفورم گشت و گذار کافیه. حالا دیگه وقتشه که آیتم‌های تعیین شده رو اجرا کنیم. پدر تو که هواپیما منظور چرا اینطوریه؟ همه چیز زمخته. اهرماش خیلی سفته. بیخود نیست بهش میگن تراکتور هوایی. اگه انگشتای ظریف تو اذیت میکنه میتونی بشینی و بری پیانو بزنی. بله شنیدم.
میکنی پسر؟ این چه کاریه میکنی؟ تست لو لول بود. نه اینا طرفدار چاقوک طرف. کسی که دارش نشد ها؟ طلبان براو یونیفورم بهتره در چارچوب عملیات پیش بینی شده عمل کنید. مفهومه؟ گله‌گیری میکنن. حق دارم یا نه؟ البته ولی بهتره سرتو بندازی پایین و کارتو بکنی. چشم پدر. خیلی حریصه. پیداست مدت زیادی نپریده. 5 ساله از وقتی برگشته. از آموز خودم. ولی این کار غیر قانونیه. اگه لایقش نیست میتونید ردش کنید. تبریک میگم. ممنون. امیدوارم توی مبارزه با ملخا هم همینقدر شجاع باشی. امشب میبینمتون کاپیتان. خواهش میکنم. امیدوارم دیگه شاهد چنین رفتاری با اون پرنده ها نباشم. هیچ وقت انتظار عالی بوده از شما ندارم. آماده شو، فردا حرکت میکنیم. مقصد بندر کنارک. جلسه توجیهی امشب هم یادت نره خلبان خسروی. آخرین بار حدود 10-12 سال پیش مناطق کشاورزی جنوب کشورمون، منطقه خلیج فارس، سواحل مدیترانه و آفریقا دستخوش حمله این ملخ‌ها شد. خاک این مناطق رو حسابی به توبره کشید. عده زیادی از مردم روستاها اجباراً به شهرهای اطراف کوچ کردند. طبق آمار سازمان کشاورزی جهانی فاو، عوارض این حمله معادل 2 سال قحطی سراسر آفریقا ارزیابی شد. به خصوص در این شرایط جنگی کشور اگر مانع پیشرویشون نشیم، حادثه وحشتناکی در انتظار اقتصاد مملکت، اهالی جنوب و حتی کشورهای منطقه. ببینم این موجود مگه با اونایی که همیشه سمپاشیشون میکنیم فرقی داره؟ این ملخ‌ها از نوع بومی نیستن. قدشون نزدیک 10 الی 15 سانتی. بسیار قدرتمند و حریص هستن. زمان ورودشون مشخصه؟ البته دقیقا نمیشه پیش بینی کرد، چون مسائلی مثل آب و هوا، شرایط جوی، جهت باد و درجه حرارت در سمت و سرعت حرکتشون موثره. از کجا میفهمیم کی ملخ‌ها وارد مرز میشن؟ مرزبانان توجیه شدن، ولی ما یه ارتباط لحظه به لحظه با فاو داریم که نقطه ورود و مسیر ملخ‌ها رو اعلام میکنه. امیدوارم حرکتشون در این سمت روی دشت باشه، چون اگه بکشن به سمت رشته کوههای این طرف تولید دردسر میکنه. ببخشین کاپیتان، میشه یه خورده بیشتر توضیح بدین؟ البته کافیه فرو بری تو دریای ملخ. تمام منافذ خنک کننده موتور مسدود میشه و در عرض چند دقیقه به درجه انفجار میرسه. البته ما پیشگیری میکنیم. به محض رسیدن به کنارک به قصد پیدا کردن باندهای اضطراری اطراف مرز رو میگردیم و نقاط فرود احتمالی رو روی نقشه علامت گذاری میکنیم. متشکرم آقای. خوشحالم که علاقه نشون میدید. اگر احیانا مجبور شیم تو خاک کشور همسایه بریم مشکلی ایجاد نمیکنن؟ وسط پایین پرواز ما فقط مرزباناشون میتونن گزارش بدن که طیاره رو دیدیم
با اونم هماهنگ شد. از چی نگرانی پسر؟ به من بگو چته؟ چیزی عوض داره گله نداره. به نظرت چطوره؟ قشنگه نه؟ آدم با این لباس این بچه ها پاک و معصوم به نظر میاد مگه نه؟ چه اصراریه اینطور دست و پای خودتو ببندی؟ بازم شروع نکن. مدت ها بود دنبال یه فرصت میگشتم. اصلا از فرمش خوشم میاد. اشکالی داره؟ البته که نداره. اصلا خیلی هم خوبه. فقط اینم از آزمایشگاه سیار تحقیق بیماری های بومی. و اینم یه آسایشگاه سیار برای رسیدن به همه آرزوها. چی؟ هیچی. بریم شوخی کردم. عروسم حالش چطوره؟ مریم جان دخترم حالت خوبه؟ بله خوبم پدر. یعنی خوب میشم. ما الان کجاییم؟ داریم از تهران دور میشیم. ببینم تو مطمئنی خودت دوست داشتی همراهمون بیای؟ من همیشه آرزو داشتم اون منطقه رو ببینم. قول میدم برات جالب باشه. پرواز طولانی تو ارتفاع پایین معلومه که جالبه. خصوص با این هواپیما. همیشه برام سوال بوده که چرا نخواستید خلبان مسافربری بشید. همون دلیل که پدر جنگنده رو انتخاب کرد. مسافربری ها مثل قفسن، خوشگل، شیک، نون و آبدار، ولی خب اسیری. با طبع من نمیخوره. ولی این طیاره ها همه چیزش به اراده خلبان. کاملا خودتی. بالاش بال خودته. وجودش وجود خودته. سبکبار و آزاد، سوار امواج باد، مثل یه پرنده. مثل فرید. اونم خلق و خوی شما رو داره، ولی از اینجا خیلی خوشش نمیاد. دوگانه شده. یه وجودش با منه، یه دلش با مادرش. تنها کسی که تونست رامش کنه فقط تو بودی. اون به تو خیلی محتاجه. میبینی فرید چقدر زیباست. تا حالا مملکتم رو اینطوری ندیده بودم. واقعا قشنگه فرید نه؟ جای قشنگ ندیدی. کجاش زیباست؟
کجاش رو نظمه؟ همه چیزش دایمیه. کشاورزیش، خطکشیاش، آدماش، جاده‌هاش، همه چیزش. هر وقت عاشق مملکتت شدی تو همون زیبایی ها رو خواهیدی. شاد همه شاد، بازم شاد، فقط شاد. آخه چقدر شاد. طلبان براو یونیفورم، طلبان براو. Ivaridez. خیلی نامرده است. اگر افتابی نبودن ایرنگی اللافی با خدا. هنوز زوده جوون موقعش. بچه های خسروی هم پیداشون شد. Dear pilots, welcome to Konarak Airport. We hope you enjoy your visit and have a good time. Today's temperature is 30 degrees centigrade and the high وایسا فرید. اگه بارها نگفتم اون هواپیما بازی چی نیست. مال مردمه. هر یه پیچش با زحمت بازسازی میشه. فکر میکردم نگران خودم بودی. روز من از خودت بیزارتر کنیم. چه نفعی میبری بزن؟ یه چیزی بگو. بله بفرمایید. آقای فرید خسروی آمریکا رو خط صحبت. ممنون بس کنید. میشی؟ الو مادر سلام، منم فرید. عزیزم فرید، صدات خیلی ضعیفه. بلندتر صحبت کن. من از کنارک زنگ میزنم. صدا میاد؟ کجا؟ کنارک 2000 کیلومتری تهران، نزدیک مرز. الو مادر گوش کن، من به زودی میبینمت. میام پیشت با دست پر. عزیزم صدات اصلا مفهوم نیست. نمیفهمم چی میگی. بلندتر صحبت کن. مادر تو رو خدا دست بردار. من دیگه دارم میام پیشت. وضعمون خوب میشه دیگه، نیاز به ازدواج نیست.
فقط به من فرصت بده. خواهش میکنم. خواهش میکنم. اشتباه کنیم بالا. خیلی خونه رفت خیلی سخت کسایی چی شده اینجاش؟ چرا دفت کنید؟ زن دفت بابا به خدا من دکتر نیستم، فقط دارم تحقیقاتمو میکنم. خلبان شجاع ما کجا رو دارن کشف میکنن؟ همون جایی که یه بار کریستوف کلمب کشفش کرد. چیه تو این ساکه با خودت این ور اون ور میبریش؟ میخوام بدونم چرا اینطوری به من زل زدی؟ حق داری بدونی. خوشحالم اینو میشنوم. خب از اینجا میریم آمریکا. آمریکا؟ درسته؟ حتما با یکی از همین طیاره‌های فیلم راه وسط راه لابد باید پیاده شی خولش بدیم دیگه. البته و اون ساک که پرسیدی توش یه گنج واقعیه، حتما کلت سوت میکشه. شوخیه؟ باور نمی کنی؟ دیرین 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 توش چیه؟ خودم هم نمیدونم، شاید چند تا شمش طلا. نه دیگه مریم، خواهش میکنم. حس غریبی به هم میگه باید ارتباطی بین این قضیه و عملیات هواپیمای شما باشه. خب اگر واقعا اینطور فکر میکنید من حاضرم شما از تک تک خلبانا. نه ابدا، این که اهانته. کیا باز چه خبر شده؟ با این سسنای زبون بسته چیکار داری؟ سلام کاپیتان. نکنه میخوای سفری جایی بریم؟ نه قربون، همین ابو طیاره رو که میبینید اگر این ملخ‌ها یه هفته به مهلت بدن میکنه میشه هواپیمای سمپا. اگه به تو مهلت بدن که از خود منم یه ملخی گنده میسازی. نه تضعیف روحیه این آقایون گناهی نابخشودنیه. میدونید باید مملکتی باشه تا آب روش حفظ کنید. در ثانیه عجلم کارو خراب میکنه. دستگیری عوامل داخلی این بان مهمه، ولی کار چندان سختی نیست. عصر ردیابی دنباله این رگه است که از اون طرف مرز نفوذ میکنه. دلار عتیقه خارج و به جاش مواد داخل مملکت میکنه. و این امکان نداره مگر اینکه محل قرار مبادله رو که یک نقطه‌ای تو این بیابون پهناوره پیدا کنه. این روزا فقط دنبال این. خواستم فقط یه قدری نسبت به حرفا، ارتباطات و اتفاقات اطرافتون هوشیارتر باشید. البته هر طور که خودتون صلاح میدونید. بله حتما. ممنون. موفق باشید.
निशानियाँ सब निशानियाँ वो दिल भर जानियाँ वो दिल भर जानियाँ वो दिल भर जानियाँ वो दिल भर जानियाँ میگرچیه خدا باور کنی نمیدونم کدوم از خدا بیخبر اینا تو ماشین گذاشت تو راه متوجه شدم سر راه می‌خواستم به پاسگاه اطلاع بدم آقا 8 سر عائله 8 سر نونخوار دارم تو را به جان خودت به جوونیت قسم بهم رحم کن تمنا میکنم منو ببخش آقا خواهش میکنم آقا بیا پایین گفتم بیا پایین من به حال خودم بذار ما حرفامونو زدیم بیا پایین نمیام با تو هیچ جا نمیام مریم عصبانیم نکن خواهش میکنم من همه چیزو تموم شده میدونم من به تو احتیاج دارم خواهش میکنم من دست بزن مریم تمنا میکنم خانم مگه نمیشنوی آقاتون چی میگن اصلا نمیخوام سوار ماشین من بشی بیا پایین نمیخوام بکش دست تو مریم تو این همه آرزوامون به من میدی فقط در مورد اون مجسمه صحبت کن مال من نیست اگه به دست سانوش برسونم دست خودت میدی فقط همین صاحب اون یه ملته قصه دیشب تکرار نکن راستشو بگو مثل همیشه خیلی خوب اگه طاقت شنیدنش داره خوب گوشتو واکن آره ما سرقت کردیم از همون طرفی که همه هستی پدرم از چنگش در برد خانواده‌ام از هم پاشون چرا؟ آخه چرا به من رحم نکردی؟ دیگه راه بازگشتی نیست اونا از من تصویرم دارن یکی از ماهارم گرفتن باور کن بیشتر از فردا نمیتونم منتظر بشم متاسفم تنها نذار مریم ما میریم کراچی گرین کارتم هنوز معتبره به راحتی میتونم ویزای تو رو هم بگیرم تو هم که قبول کرده بودی بیای ما با هم خوشبخت بشیم چه فکرایی برای خودم داشتم چه بدرقه‌ای برای خودم ساخته بودم مادر دایی فامیلا حالا چه بدونم که الان اینجا وسط این کبیر مریم مادرم میخواد ازدواج کنه میفهمی یعنی چی؟ بهانه‌ش هم بیپولیه من نمیخواستم ولی مجبور شدم همیشه امید داشتم که بالاخره اون یه روزی برمیگرده و دور هم جمع میشه خوشبخت میشیم مثل همه ولی اون داره همه چیزو خراب میکنه من چاره ای نداشتم کمکم کن مریم خودم هم دیگه نمیفهمم دارم چیکار میکنم نجاتم بده فرید تو حق نداری اونو با خودت ببری باید برش گردونی در این صورت بهت قول میدم تا آخر دنیا باهات بیام هر جا که بری برش گردون فرید برش گردون باور کن بابک حرف مهمی نزده خیالت راحت باشه ای لعنت به تو لعنت به من تو از شر مجسمه خلاص نشدم خیالم راحت نمیشه مگه تو نبودی که به من میگفتی برام هیچ دردسری نداره حالا چی میگی چرا ساکتی تو نرو رفیق با ننه من غریبم که کاری درست نمیشه سیا باور کن اگه مجبورشم یه جوری سر به نیستش میکنم حرفای بد میزنی آقا فرید نکنه فکرایی تو کلته ببین پسر مواظب باشی و عقل از سرت نپره نمیفهمم منظورت چیه ولی اگه میخوای بگی نارو نزن باید بگم من اهل این حرفا نیستم فقط هر غلطی میکنی زودتر الله شو تنها کاری که میتونم برات بکنم اینی که قرارو بکشم جلو بندازم فردا ساعت 1 کیلومتر 32 جاده پایگاه کنار تابلو عبور حیوانات وحشی خیلی خوب فقط طولش نده
10 دقیقه بیشتر نمیشینم. ماشینتون چیه؟ یه جیپ آقوی بنفش. فهمیدم. اگه به هر دلیل قرار فردا انجام نشد، ملاقات بعدی پس فردا 2 بعد از ظهر. انتهای بازار کنارک. خودمون پیدات می‌کنیم. خیلی خوب. شنه دیگه. محل قرار فرداست. مجبورت نمی‌کنم. اگر اونجا بودی که این مسیر یه طرفه رو با هم میریم. اگرم که نه، که خداحافظ. آقایون 6 دقیقه و 40 ثانیه از شروع آژیر پایگاه تا فرمیشن اسکادران رکورد خوبیه، ولی باید سریعتر بود. پرواز ما فقط باید از بالای سر ملخ‌ها انجام بشه. زیر یا داخل اونها بسیار مخاطره آمیزه. اسکادران با فرمیشن 334 و با روش اتوماتیک خود سم رو پمپاژ می‌کنه. پدر، فکر کنم درجه مشکلی پیدا کرده. چی شده پسر؟ درجه بنزین خالی کرده. چند تا تقیه بزن. این کارو کردم. درجه دیگه هم داره افت میکنه. فکر کنم مشکل برقیه. من بهتره زودتر برگردم. پس با احتیاط ارتفاعت رو حفظ کن تا برسی پایگاه. مطمئن باشید. در گودبای. My everlasting love, I give up my life for you. میگی چی کار کنم؟ اومدی سوال رو هم باشی؟ اومدم. خودشونه. مادرم از که بهتری ندارن میاد.
واستا کجا میری؟ خیانت. اینا کیان؟ چه میدونم شاید کسی که تو دعوت کرد. میفهمی چی داری میگی؟ بهتر ساکت باشی. هیچ وقت نمیبخشمت. این فکر خیلی کثیفه فرید. چطور منو متهم میکنی؟ اینجا چیکار میکنی؟ من خلبان سنپاش هستم. ماچ خانمم خلبانه؟ نه همسرمه. پاند شما همین جاده است؟ معلومه که نه. یه نفس فنی ما رو مجبور کرد بشینیم. البته رفت شد. پایگاهمون نزدیکیه. میتونید تایید ما رو از اونجا بگیرید. بذارش رو 150. صالح رحیم. صالح رحیم. رحیم صالح بگوشم. شما کجایید؟ چرا ارتباط قطع شده بود؟ درگیر شدیم با یه ستون. یه تعداد از نیروها اسیر شده. هر لحظه ممکنه شهید بشن. وقت زیادی نداریم. جونشون در خطره. زخمی و تشنن. بله بگوشم. نیرو، هلیکوپتر، امدادگر و آمبولانس بفرستید به نقطه A898. شنیدم. تمام. ما برمیگردیم به منطقه درگیری. تمام. مرداد آتیش کن بریم. بله؟ مرداد با تو از ماشینای سرپا بر به موقعش میفهمی. فعلا روشن کن. به خانومت هم بگو پیاده شه. با 2 از ماشینای سرپا برمیگردیم منطقه. به شریف هم بگو با زخمیا برگرد. امکان نداره. اسمم رحیم دوستی، مأمور ویژه حفاظت منطقه. شیرفهم شد؟ بدترین آشنایی که تو عمرم داشتم. وقت تنگه. به خانومت بگو پیاده شه. محاله. حالا چی؟ این کار جرمه. از حالا 1 دقیقه بهت فرصت میدم. مریم تو باید پیاده شی. طور تنها نمیذارم. مگه منطقش نمیبینی؟ خیلی محکمه. اصلا برام مهم نیست. هر جایی بخوای میبرمت. ولی 3 نفری. ببین این مسافرت زنونه نیست. یه تعداد حیوانه تا دندون مسلح چند تا از افراد من گروگان گرفتن. اونا زخمیه. همین که گفتم. والله شما اینم هواپیما. مصادرهش کن. من دانشجوی پزشکی ام. میتونم کمکتون کنم. ولی شوهرمو تنها نمیذارم. بیفایده است. آخه چه کاری از دستمون برمیاد؟ به موقعش میفهمی. دکمه تخلیه مخازن کدومه؟ اینه. همین برنامه چیه؟ ولی نیروهای خودت هم مسموم میشن. به هر حال بهتر از مرگ و اسیریه. برو اون ور.
نه خوشبختانه هنوز اونجا. نترس، مورد موثر نداره. این آقا راست میگفت مریم، جای تو اینجا نیست. محکم بشین. وای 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 اجداد بیداد باخ. ببین چی به روز این پرنده بیچاره آوردن. خدا آخ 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 اونجا رو ببین آب کشش کرد. ایراد آمپراژ از چی بود؟ معلوم شد؟ ما که از کارهای شازده سر در نیاوردیم. حتما اشتباه کردن. سیستم برقی کاملا سالمه. فقط سوراخ فلاخش کرد. حدس میزدم. قربان سوختگیری تازه شروع کردیم. دیگه لازم نیست. این هواپیما توقیفه. ای بابا معلوم نیست به سازی که باید برقص. مراسم امروز تو روحیه فرید خیلی موثر بوده پدر. یه حال دیگه شده. کاش میشد منم میومدم. ولی من هنوزم سر در نیاوردم که چطور رفتیم پیشش. آخه اون که تنها بود. پدر گفتم که داشتم میرفتم شهر دیدم تو جاده فروده اضطراری کرده. آقا رحیمم که همه چیزو بهتون گفت. به اونم شک داری؟ نه ولی آخه وای پدر کاش بود اینو میدیدین که فرید با چه شجاعتی اون قاچاقچی‌ها رو تارمار کرد. امونشون نداد. البته بی تردید مراسم امروز فراموش نشدنی بود. وقتی که فرید لوح تقدیر را از رحیم میگرفت، سرود پاسدارا، مارش نظامی، دلم میخواست زمان متوقف میشد، جاودانه میشد. آه فرید پدر خوشحالم که خوشحالید. نگران نباشید، به من اعتماد کنید. آقا این بسته داره به شما داده. کی بده؟ نمیشناختمش. این آقا
پسر بچه سیگار فروش رو پیدا کردیم. این تصویر که داره برات مخابره میشه چهره نقاشی شده یه موتور سوار بیرون صرافیه. گفتم شاید به دردت بخوره. الو دوستی، چیزی فهمیدی؟ شناختیش؟ بله ممنونم. میخوام به فرمانده منطقه اعلام بشه که اختیارات تام میخوام. دخالت هیچ کسی رو صلاح نمیدونم. مفهومه؟ بله فهمیدم. ترتیبش رو میدم. ممنون. خدا حافظ. خدا حافظ. نه این سوء تفاهمه. خیانتی در کار نیست. این اتفاق کاملا تصادفی بوده. من از کجا باید میدونستم اون افراد شما؟ منم غافلگیر شدم. میتونم توضیح بدم. من اهل این حرفا نیستم. پای تلفن نمیشه توضیح داد. باشه میام. منم باهات میام. اونجا جای تو نیست. مگه نگفتی شریکتم؟ همه وقت و همه جا. امکان نداره تنهات بذارم. آقا من درمنده یاری نمایی. شما که وضعتن اینقدر خوبه سر سخاوتت مثل شجاعتت نیست. کجا باید بریم؟ بله خودمم، ناصر صرافزاده. انتظار نداشتی؟ شازده کوچولوی ما انگار کمی اذیت شدن. البته فکر نمی کنم در مقابل بلاهایی که سر رفقای ما تو بیابون آورده چیزی مهمی باشه. ها؟ پس تمام این بازی همش یه پاپوش بوده. و توی این مدت من داشتم برای تو زالو کار میکردم. نه قصد بدی نداشت. ما با هم شوخی داریم، درسته ها؟ من با تو هیچ قراری ندارم. شما کلک زدید. بهتره راجع به موضوع دیروز صحبت کنیم. حالا دیگه سر قرار آژان میاری. شنیدم بهت نشان افتخارم دادن. آفرین، براوو. اگر یه بار دیگه منو به خیانت متهم کنی دیگه رنگ مجسمه رو نمیبینی. اون اتفاق کاملا تصادفی بود. بله قبلا هم گفتی. خیلی خوب میپذیرم. یعنی فرقی نمیکنه. حالا مجبورید با هم همکاری کنید. هم تو هم پدره. با پدرم کاری نداشته باشید. اون هیچ ربطی به این موضوع نداره. داره. سالا منتظر این لحظه بودم. من اصلا دیگه نیستم. قرارم اونوی نبود. شما نارو زدید. من به دشمن پدرم خدمت نمی کنم. فکر اینجاشم کردم. این شیء گران قیمت هم تو هم پدر تو وادار به کارهایی میکنه که دوست نداری.
میدونستی از امروز ممنوع پرواز شدی؟ یعنی شده بودی، چون حالا دیگه مانعت نمیشه. یعنی پدرت نمیذاره به خاطر آبروش. میبینی چقدر به فکر تو و اونا. گادمت. همین امشب با هواپیما با سوخت کافی از پایگاه خارج میشی. به تلافی اون شیرین کاری این دفعه محمود رو اونور مرز تحویل میدی، چون بابا خانم نمیاد این طرف. میبینی چقدر ما را به زحمت انداختی پسر. خوب تماشا کن. البته پدرت همین الان برای چندمون بار داره اینو میبینی. مطمئن بودم که موضوع رو کتمان نمی کنید. این تصویر نقاشی شده فریده که توسط همون پسر بچه سیگار فروش شناسایی شده. پس من آخرین نفری هستم که خبردار میشم. همون بار اولی که تو بیابون دیدمش احساس کردم چیزی رو تو هواپیما مخفی کرده. خانمش هم خیلی مضطرب بود. آبروم رفت. ولی هنوز کسی از هویت این تصویر مطلع نیست. من مطمئنم که فرید تحت فشار این کار کرده. این صراف‌زده رو از کی میشناسید؟ از امریکا. اون هستیمو نابود کرد. با شکایت من خودشم در به در شد. و یقینا فریدم قربانی این خصومت دیرین است. و بیچاره مادرش. اگه اون با همون میومد. اگه همه چی درست پیش بره نجات پیدا میکنه. دوستی هستم، بفرمایید. قربان، آقا و خانم خسروی از سایه برگشتن. طبق دستور هیچکی تو محوطه نیست. دستور دیگه ای نداری؟ ممنونم که اطلاع دادید. چند دقیقه پیش هر دوشون برگشتن. فعلا اوضاع مرتبه. نمیخواید اقدامی بکنید؟ حالا نه. تو هواپیماش فرستنده کار گذاشتم. بعد از کشف محل قرار و دستگیری دونه درشتا با شهادت من در خصوص همکاری شما و فرید مطمئنا موضوع حل میشه. به هر حال بار اولم اون بود که تو بیابون ناکارشون کرد، نه؟ از در حال حاضر اون تهمه دام شماست. نه برعکس. کوچکترین دخالت حساب نشده میتونه موجب مرگش بشه. اتفاقا تا وقتی که اون مجسمه همراهشه هیچ خطری تهدیدش نمیکنه. این ریسکیه که من میکنم. مرداد رحیم بگوشم. سوژه که گم کردن، اما فهمیدم یه مغازه 60-70 تا فانوس خریدن. برای چی نمیدونم. مرحبا. اونا الان تو پایگاهن جناب کارگاه. تو کجایی؟ جدی؟ خیلی خوب، دارم برمیگردم. دمت. کاپیتان، پسرتون برگشته رفته سراغ هواپیماش. حالا تو چرا اینقدر دست باچه‌ای؟ آخه یه نگهبانو مضروب کرده.
چی باش درگیر شدی؟ هواپیماش توقیف پرواز نمی‌کنه. داره خودکشی میکنه. این تاریکی نمیتونه جایی فرود بیاد. بلند شین دو چی خوب نیست کاپیتان. چی شده؟ چی شده؟ آبرون رفت. کاپیتان عروستون با یه لندروور حامل سوخت قصد خروج از پایگاه ها دارن. گفتم متوقفش کن. گفته بود هواپیما باید تو بیاد بشه. من فکر کردم کردم دست ما رو بگیرین یا پامون آقای مهندس ترابی. اخلال در اقدامات مأمور ویژه حفاظت منطقه. این تنها کاریه که دستون برمیاد. شما هم امشب برمیگردید تهران. دژبانی پایگاه رحیم دوستی صحبت میکنه. اجازه بدین خانم برم. برو دنبالش. مراقبت غیر محسوس بدون ابراز. خیالت راحت باشه. مفهوم بود. تمام. مقام فرماندهی ناحیه قربان از خواب بیدارشون کردن. آمریکا چی شد؟ مشغولم. سلام قربان. دوستی هستم. میخوام وضعیت فوق‌العاده اعلام بشه. ضمناً به تمام دیدبان‌ها اعلام کنید که باید مسیر حرکتی استثنا با کالساین اکو پاپا اکو رو که در سطح پایین و به طرف مرز پرواز میکنه شناسایی کنید. امشب نه. احتمالاً صبح زود بلند میشه. بعداً توضیح میدم. خداحافظ. هلو؟ کودک تو میسیز روزیتا خسروی؟ I'm terribly sorry. She's not in. Excuse me, who are you? I'm the housekeeper. What can I do for you? Where is she? She's at work. There are some strange things going on here with her son. She could help you out. Please give me a number where I can reach her now. Is it possible? No, she's not in, and I can't give you more information. I'm sorry. Mrs. پدر گرامی، کاپیتان خسروی، سلام. در این لحظه پرشتاب هیچ کاری از دست ما ساخته نبود جز آنکه این مجسمه ارزشمند رو که متعلق به همه مردم است بازگردانیم. این کار رو با توافق فرید انجام میدیم. در عوض بهش اطمینان دادم که هر کجا که بره باهاش هستم. من آینده رو روشن نمیبینم. فقط اینقدر میفهمم که قدرت ترک فرید رو هم ندارم. اون به خاطر نجات خانواده‌اش، به خاطر اینکه نمیخواد پدری غیر از شما داشته باشه، به خاطر مادرش گرفتار این بازی خطرناک شده. به هر حال آرزو میکنم این عمل ما از بار جرممون بکاهه و آبروی شما رو از خطر نجات بده. پدر، فرید تصمیم به ادامه همکاری با سارقین رو نداره. در واقع ما از اونها فرار میکنیم. اون حاضر نیست با دشمن شما همراهی کنه. به همین خاطر بهش احترام میذارم. دوستش دارم. امیدوارم بتونم مسیر درست رو تو زندگی نشونش بدم. اون ذاتاً مهربونه. همونطور که بارها گفتم تصمیم دارم لحظه‌ای تنهاش نذارم. شاید برگردوندن اون کار سختی نباشه، ولی مهم اینه که با پای خودش بیاد، با همه وجودش، و من همه سعیم رو میکنم. اینک ما به سوی سرنوشت نامعلوم خود میریم. خواهش میکنم دنبال ما نگردید. برامون دعا کنید. خدا با ماست. عروستان مریم.
غفار. مرداد رحیم بگوشم. اون اطراف تحرک مشکوکی ندیدی؟ نه منطقه آلوده است. قطعا سوژه زیر نظر اونام هست. فقط مراقب باشه که تحرک خاصی دیدی به من اطلاع بده. تمام. خسروی کاپیتان خسروی ملخا اومدن. ملخا دیگه با مرگ فاصله ای ندارن. مهداد رحیم. مهداد رحیم. مهداد جواب بده. خدای خودت کمک کن. اپراتور خانم روزیتا خسروی رو برام بگیر. بله آمریکا. تولدت مبارک. تو فوق‌العاده ای مریم. اصلا یادم نبود. Well, I have you. I'm the luckiest man on earth. And you are the most loyal wife. هم جشن و هم صبحانه. I'm going home to my family. I'm going home to my family. دیگه داریم از مرز رد میشیم. میتونی از ایران خداحافظی کنی. I'm going home to my family with hands full of gold. همونطور که در جلسه بریفینگ تذکر دادم، مهمترین نکته ایمنی این مأموریت پرهیز از غوطه خوردن در امواج ملخ‌هاست. از ابتکار عمل شخصی جدا اجتناب کنید و تا کیو دریافت نکردید تغییر مسیر نمیدید. فرید
فرید رحیم فرید رحیم هستم جواب بده فرید رحیم هستم جواب بده فرید رحیم من مریم هستم. مریم جان شما دارید به سمت مرگ میرید. افراد بابا خان اونور مرگ منتظرتونن. 10 ثانیه هر آن ممکنه بیفته تو ملخ‌ها. میکروفون رو بده به فرید. مادرش میخواد باهاش صحبت کنه. تو رو خدا قطع نکنید. مادر فرید؟ اون کجاست؟ آمریکا میخواد با فرید حرف بزنه. فرید مادرت؟ مادرم؟ الو بله پسرم منم مادرت. فرید تو حالت خوبه؟ بله مادر تو گوش بده این آقای خوب همه چی رو بهم گفت که به خاطر من جونتو به خطر انداختی. من از تو معذرت میخوام. تو الان داری کار بدی میکنی. من نمیخوام بیایی فرید. حالا هر لحظه ممکنه کشته بشی. خواهش میکنم برگرد. ولی مادر من ازدواج نمیکنم. قسم میخورم همین امروز نه خواهش میکنم برگرد. اون دیگه چپه فرید. خدای من اینو ملخ نترس مریم چیزی نیست. فرید نترس الان رد میشم. دیگه نمیشه جایی رو دید. مهم نیست یه کارش میکنم. خدا رحم کرد. باید یه جور تمیزش کنم. فرید بیا برگردیم. خواهش میکنم. سرمونو بگیر. من؟ آره محکم بگیرش نترس. تو رو خدا مواظب باش فرید. خطرناکه. فرید حواست به فرمون باشه. چیکار میخوای بکنی؟ فرید نکنه میخوای. فرید مگه دیوونه شدی؟ چکارو محکم بگیر. چه کاری میخوای بکنی؟ این کار خطرناکه. ساکت باش گیر بزن. نکن فرید تو رو خدا. فرید خطرناکه. فرید فرید تو خوبی؟ فرید اللهم خير حافظون
با حفظ خونسردی کامل فرمیشن 334 بگیرید. دسته آلفا از سمت شمال، بگوشم کاپیتان. دسته بتا از جنوب و بقیه همراه من از بالای سر ملخ‌ها به اونا نزدیک میشه. با مانور چرخشی مداوم سعی کنید جهت حرکت ملخ‌ها رو به سمت دریا تغییر بدید. خلبان دلتا کیلو. بله کاپیتان. تو از شمال به جنوب 50 پا بالاتر از ملخ‌ها حرکت کن و وقتی آلفا زولو رو سمت راست خودت دیدی همه با که تو دم کنه برگرد پایگاه. بله شنیدم. براو جورنی، چیکار داری میکنی؟ داری میفتی تو ملخ‌ها. برو به سمت غرب. مسیرشون اصلا قابل پیش بینی نیست کاپیتان. براو ایندیا و چارلی اکو، شما با همین فرمیشن از بالای سر من برید و رو ساعت 1:30 دور بزنید به سمت شرق و از جهت مخالف ملخ‌ها سم پاشی کنید. اطاعت کاپیتان. تو خنک نمیشه. یعنی چی؟ باید همینجا فرود بیان. اینجا؟ چاره چیه؟ الان منفجر میشه. باید خاموشش کنم. حالا با یه تیکه سنگ هیچ فرقی نمیکنه. الان کجایی؟ درست اون بره مرز. پاکستان. دلم میخواد تو وطن خودم بمیرم. این آخرین آرزومه. باور کن میخواستم خوشبختت کنم مریم. مطمئنم. الان سمت ایرانی؟ آره، اما فکر نمی کنم پاهم بهش برسه. ما تو این دره سقوط میکنیم. مریم، یه کاری بکن. مریم، مریم، دعا بکن، ناز کن، هر کاری میتونی بکن. من دیگه کاری از دستم بر نمیاد. مریم بخون. شعر بخون. بهترین شعر تو بخون. بخون. آخرم. خواهش میکنم. بخون. یا مفتاح
رادیویی هواپیما درست بود. افراد سریع حرکت کنم به نقطه B 108. منم راه میفتم. تمام. بابا خان نسیم، اینجا که طیاره خبری نیست. شما مطمئنی که اونور مرز نشستن؟ ما دیدیم برگشتن. دقت کن، باید همون طرفا فرود اومده باشن. چشم. تمام. الهی شکرت شکرت. کاپیتان خسروی، پدر، منم مریم. لطفا جواب بدید. مریم عزیزم، دل بندم، شنیدم. شما کجایی؟ ما فرودی اضطراری داشتیم نزدیک مرز، کنار صخره‌های بلند. ما الان سمت شمال شرق شماییم. پدر ما نیاز به کمک داریم. آروم باش دخترم. مریم جان، من الان در وضعیتی نیستم که بیام، ولی نگران نباش، به زودی کارم تموم میشه. اون سردی تو حفظ کن. فرید، من دلم میخواد برگردم. خواهش میکنم. چرا همیشه باید من عشقمو به تو ثابت کنم؟ فرید، من اینجا از روح پدرم خجالت میکشم. خواهش میکنم. قرار بود اونور مرز بشینی. قبل نماد خراب شده بود. شانس آورده که فرود اومدی. و الا بچه های باباخون رو همون آسمون پودرتون کرده بودن. الهی سرمان بیاد آرزوشو به گور میبری. مجسمه کجاست پدر نامه؟
جاشم نه گفته بودم پدرم توی نکن. تمومش کنیم. دختره رو بیاریم باید. دست نگه دارید. این آقاش اینجاست. اگه هر چی میگه من انجام بدید خاکسترش هم یادتون نمیاد. مریم مراقب خطرناکه. خواهش میکنم اعصابتون رو کاملا کنترل کنید. ما یه عده آدم متمدنی هستیم که میتونیم با هم صحبت کنیم. خفه شو. راهو باز میکنید خودتونم میرید کنار. قبل از که بلند بشیم ساکو میندازم زمین. قسم میخورم. حرفت رو باور میکنم. ولی شما چرا به ما اعتماد میکنید؟ بیسیم هواپیما رو باز میذاریم. اگه دست از با خطا کنید نشونی و مشخصات محل رو به مأمورین میدیم. احتمالاً همین دور و بران. نمیتونید زیاد دور بشید. فکر همه جاشو کردی. به هر حال بازی خطرناکیه. ما قبلا یه بار اون بالا مردیم. قبوله. ولی امیدوارم کلکی تو کار نباشه. که بابا خانم اومد. حرکت کردن. آماده باشید. شانسمون کمه. به محض اینکه بفهمن ساک خالیه حسابمونو میرسن. همینطور آروم برو. ساکو که انداختم تندش کن. چرا نمی اندازه؟ مریم بندازش. برو. ساک خالیه بمون کرک زدن. زنده میخوام شون. حماقت کردی جوان.
ای ایران ای من